بابای حاجی من oila دارم، یعنی مقصد زن دارم. در حیاتم یک بار زنا کردم. 6 ماه پیش سخت پشیمانم از این کار کردم. من با زنم از نو نکاح کنم یا نکنم؟ برادران عزیز و گرامی، خدای مهربان صف آن نفرهایی را که زنا کردند، شراب نوشی کردند، حق مردم خوردند، در حق مردم ظلم کردند یا دیگر رفتارهای ناخوبی را که انجام دادند، امروز از این کردارهای خود وقتی پشیمان می شوند، برادران عزیز، برای شما این ساعت مبارک باشد. با بزرگی خدای مهربان قسم که این یک نعمتی بود که خدا برای شما داد و الا انسان‌هایی هستند که با همین زنا، با همین شراب، با همین ظلم، با همین حق خوردن دنیا را پدرود میگویند و میروند و بار هم پشیمان میشوند. زی لحاظ این یک عطیه خداوندی است، این یک داد خداوندی است که تو به سر این مقصد آمدی که این کار من کار نادرستی است، این کار من کار زیشتی است. الله من، خالق من از این کار من البته قهر دارد، غضب دارد، ناراحت است. شاید روز از پشت این خصلت و رفتار بدم به یگان آفت و بلای مبتلا شوم. از این لحاظ وقتی تو از این راهت میگردی، برای تو بار دیگر من مبارک میگم که انشاءالله این پشیمانی تو، پیامبر نازنین گفتن انسان وقتی از کردار بدش پشیمان شود، گناهاش در پیش خدای مهربان مغفرت می شود. از این لحاظ بسیار کاری زیبا کردی دادر عزیز، کاری خوب را انجام دادی. از این لحاظ ولی شما در حالتی که زنا میکنین، این سخن همون جناب امام قرطبی بود، اینا در پیش من قرآنم هست که سوره مبارکه نور در آیت 2 از زانی لا ینکح الا زانیتن، در زیر همین آیت قرآن جناب امام قرطبی که تفسیرش با گویم که هم از تفسیر استدلال و استنباط مسئله میکند و در زیر همین آیت قرآن گفته بود که کسانی که دست به زنا زنند اینها باید که نکاحهاشون از سر کنند. ولی عقیده اهل سنت برادران عزیز این یک اجتهاد جناب امام قرطبی بود، ولی فتوا گویم یا گویم مقصد یعنی با این فتوا نیست، بلکه برادران عزیز و گرامی ما حق ملامت کردن جناب امام قرطبی را هم نداریم، زیرا اینها مجتهدهای هستند که اجتهاد میکنند، مقصدشان ثواب گرفتن است. البته مجتهد اگر مقصد در فتواش درست اجتهاد کند دو ثواب میگیرد، اگر حتی در اجتهادش سهو هم کند، خطا هم کند، یک ثواب میگیرد. و این خاطر خدا رحمتشون کند، اینا به خاطر بهبودی و به خاطر ثواب این سخنها را در تفسیرهاشون آوردند. لیکن فتوا برادران عزیز بر همین است که کسی زنا میکند یا کسی شراب نوشی میکند یا کسی حق مردم میخورد یا کسی پاره میخورد، ولی باز در برابر این کارها را حلال میشمارد. میگد هر کسی که میگد گفتن میگیرد این یک سفسطه است، مقصد نعوذ بالله، یا این یک چیز بیهوده است، من تا وقتی هستم این کار ما میکنم. انای انسان برادرای عزیز با این سخنش که بر علیه آیت قرآن و حدیث پیامبر که مقابل هست، این حالت این آدم از دین خارج می شود. از دین که خارج شد، البته ضربه اولین بر همین ایمانش هم که باشد بر نکاحش هم هست. باید اینا از سر نو تجدید ایمان کنند و تجدید نکاح کنند. از این لحاظ لیکن آدمی که زنا کرد ولی این زنا را حرام دانست
یا این پشیمان شد، برادران عزیز باز همون سخن اولمون که خوش به حالتون که شما توبه کردین و از این کار زشت دست کشیدین. الله برکتتون تیاد. زیرا در ناموس یک خانواده، ببینین، در ناموس یک خانواده، در قدر و قیمت یک خانواده چقدر شما برادرای عزیز یک سیاهی میارین، چقدر شما یک خانواده را به آبرو شرمنده میکنین. از این لحاظ این کارها را نکنین که پیامبر نازنین الجزا من جنس العمل میگه. هر کاری را که کردی همون کار را با در راست عائله و خانواده ختم انتظار باش. تاجیکای ما میگفتن نزن در ما یک مشته، میزنن در تا دو مشته، یعنی در ما که زدی در تا میزنن. از این لحاظ برادر عزیز شما نکای اثر نکنین. همون توبتون اگر توبه صدقان باشد انشاءالله شما پیش خدای مهربان مغفرت میشین. آیا مسلمان را در قبرستان نامسلمان برانیدن ممکن است یا نه؟ یعنی یک آدم مسلمان وقتی از دنیا میگذرد، ما در دنیا هم مسلمان داریم هم نامسلمان داریم. قبرستان آدمای نامسلمان یعنی آدمایی که پیرو قرآنن، آدمانی که پیروی غیر قرآنن، یعنی با دیگر کتاب‌های خدا پیروی دارن، یا اینکه تماما پیروی نمیکنن. مسلمان همراه اونها در یک قبر گرانیدن برادر عزیز اجازت نیست. شما البته در این کار هر کسی که اگر اقدام کند گناهگار می شود. سوال دیگر، آدمی نازکش یا سیگارت کش امام شده می توانند؟ نه، نمی شود. هر کسی که اگر نازکش باشد یا سیگارت کش باشد برادرای عزیز، اینها همراهشون حتی ملائکه ها نیست. حتی ملائکه ها از بوی ناز، از بوی سیگار همیشه کناره می روند. و امام برادرای عزیز باید کسی باشد که مردم از این کارها باز دارد. مردم امام دیدن پس باید عبرت بگیرد، بیند که امام راست گوست، بیند که امام غیبت نمی کند، بیند که امام مقصد آدمی سخت زبان و درشت زبان نیست، می بیند که امام بسیار آدمی صالح است، می بیند امام بسیار خصلت‌های زیبا دارد. از امام انسان باید که آموزد. تصور کن برادری عزیز، تو در پیش قومت خلطه ناس می براری، در بین مردم ناس میکشی یا در بین مردم سیگارت میکشی. برادری عزیز و گرامی، این گونه امام ها را شریعت مذمت میکنه. برای همین در شریعت برادر عزیز این گونه امام ها را اگر شما دانید که همین کار در پایبند است، از پشتشان نماز نخوانید که شما علاقه در قلبتون در نسبتشان شبهه دارید. با شبهه از پشت یک از نماز خواندن نمازاتون درست نمیکنه. سوال دیگر، نماز و قرآن خوانی که زنا میکند عبادتاش قبول هست یا نه؟ قبول نیست برادران عزیز و خواهران عزیز. هر کسی که نماز خوانه، قرآن خوانه، ولی بشر در بین باز همون زیناش کردیسته، این نماز و این قرآن برای او یگان منفعت، یگان فایده نمی بخشد. نماز و روزه این آدم، ولی در رمضان هم سوال شد که حتی روزه داره، شب دست به زنا میزنه. حالا که قرآن چی میگه؟ قرآن میگه که این الصلاة تنها عن الفحشاء و المنکر. نماز عبادتی است که شما از کارهای بد باز می‌دارد، از کارهای نادرست منع میکنه. نفر پیش پیامبر گرامی آمد، او حضرت قرآن میگه که نماز آدم از کارهای ناروا و نادرست حرام منع میکند. اوی برادرای ما غیبت میکنن، برادرای ما دروغ میگن، برادرای ما زنهای مثال نامحرم با بسیار چشم شهوت نگاه میکنن. نمازهای اینا چی میشود؟ پیامبر چی جواب گفت؟ گفت که نماز اینها از برای خدا نیست. یعنی نمازی که از برای خدا نباشد، همین خصلت‌ها، همین رفتارهای بد از وجود شما برادر عزیز دور نمیشود. و این خاطر یعنی تو ببین، تا بیگاه کارت ثواب بود، وقتی دست به زنا زدی
аллакай ҳамаи савоби туро мехӯрад, нобуд мекунад. Яъне дар номаи аъмоли ту дигар ба ғайри зино ай савоб ҳичи нест. аз ин лиҳоз намозҳои шумо, ибодатҳои шумо дар назди худованд на аҷр дорад, на қабулият. хоб саволи дигар, бобои ҳоҷӣ дар муҳоҷират намозро ҳамашро хонем ё мисли дар сафар танҳо 2 ракат? агар муҳоҷират, бародарои азиз, иборат аз нияти шумо аст. агар ниятон ҳар ҷо ки то 15 рӯз бошад, шумо метавонед ки намозҳои 4 ракатара, яъне 4 раката фарза 2 ракат хонед. 3 ракат витри воҷиб ё 3 ракат намози шом мисли худаш меистад. вале агар ниятотон аз 15 рӯз зиёд бошад, дар ин ҳолат шумо, бародарои азиз, мусофир ҳисоб намехӯред. шумо дар роҳ намозҳоро қаср мехонед, яъне кӯтоҳ мекунед, 4 ракатара 2 ракат мекунед. он мақсад ватан ё ҳамон мавзее ки шумо барои худтон интихоб мекунед, расиден, шумо пурра мехонед. дигар шумо 2 раката хонда наметавонед, агар нияти шумо 15 рӯз зиёд истодан бошад.